درود و مهر بر شما. چرا برای هر ماسفت یا ترانزیستور یا IGBT تو قسمت‌های مختلف مدار ما باید مقاومت جداگانه روی گیت یا بیس بذاریم؟ من میخوام این موضوع رو به کمک LED و ولتاژهایی که روی اونها میفته برای شما شرح بدم. وقتی یک مقاومت به طور مشترک روی LED ها قرار بگیره، LED ها همزمان روشن نمیشن مگر اینکه کاملا یکسان باشن. شبیه ماسفت ها که فقط یکی روشن میشه. در ادامه عملا اینو بررسی میکنیم. اول میخوام به طور خلاصه دلیل مقاومت جداگانه روی گیت یا بیس رو بررسی کنیم. به این مدار دقت بفرمایید. اینا جای ماسفت ها هستن. این مقاومت گیت، اینم مقاومت گیت و اینم مقاومت گیت. چرا روی هر گیت یک مقاومت قرار گرفته؟ چرا طراح نیومده یک مقاومت برای هر سه تا قرار بده؟ چند دلیل داره. من در اینجا دو تا ماسفت رو قرار دادم. گیت ماسفت ها به هم متصله و این یک مقاومت تک روی گیت هستش. در حالی که در اینجا باید دو تا مقاومت وجود داشته باشه. اولین موضوع کنترل زمان سویچینگه. ولتاژ گیت ماسفت از طریق یک خازن که روی گیت هست شارژ و دشارژ میشه. مقاومت گیت سرعت شارژ و دشارژ این خازن رو تعیین میکنه. اگر مقاومت رو کوچک بذاریم سویچینگ سریعتره، اما نویز و تغییر ولتاژ نسبت به زمان برای ما مشکل ساز میشه. حالا اگه مقاومت رو بزرگ کنیم سویچینگ کنتر میشه ولی نویز کمتر. پس مقاومت گیت سرعت سویچینگ رو کنترل میکنه. من ماسفت رو دارم مثال میزنم، میتونه IGBT یا ترانزیستور هم باشه. مورد دوم جلوگیری از نوسان هستش، همون آسیلیشن. رینگ هم میگن. وقتی گیت ماسفت رو بدون مقاومت و مستقیم به درایور متصل کنیم مثل میکرو، یک حلقه نویز و القای الکترومغناطیسی باعث نوسان یا رینگ توی گیت میشه. خب این نوسان میتونه سویچینگ رو غیر قابل کنترل کنه، حتی به ماسفت هم آسیب بزنه. پس مقاومت گیت ضد نوسان هم هست. سومین مورد که همه ما میدونیم محافظت از درایور هست. درایورهای ماسفت مثل IR2110 خروجی با جریان محدود دارن. اگه مقاومت گیت وجود نداشته باشه، جریان شارژ خازن گیت میتونه جریان خروجی درایور رو بالا ببره و غالبا همونو میسوزونه. پس مقاومت گیت برای حفاظت از درایور هم هست. مورد چهارم کنترل تغییرات ولتاژ به زمان هست یا تغییرات جریان نسبت به زمان. سویچینگ اگه خیلی سریع باشه تغییرات ناگهانی ولتاژ و جریان رو ایجاد میکنه. خب ما میدونیم این تغییرات ناگهانی باعث نویز الکترومغناطیسی میشه. ما به اون EMI هم میگیم دیگه. جهش‌های ولتاژ یا اسپایک هم تولید میکنه. اینا از القا ناشی میشن. پس مقاومت گیت رو برای کنترل EMI و ولتاژهای ناخواسته باید حتما قرار بدیم. یه موضوع دیگه هم هست و اون مربوط به ایزوله کردن میشه. ما میدونیم که ماسفت باید به طور جداگانه کنترل بشه. این کار باعث میشه که تداخل سیگنال ها کم بشه. نشت جریان هم بین گیت ها کمتر میشه. حالا فرض میکنیم که ما برای تمامی ماسفت ها یک مقاومت قرار دادیم. این باعث ایجاد تأخیر در سویچینگ میشه. یعنی سویچینگ در ماسفت ها به صورت برابر ایجاد نمیشه. نشت جریان هم تو گیت ها اتفاق میفته. همزمانی سویچینگ خیلی مهمه. این باعث میشه که ماسفت ها خراب بشه. البته من تمامی این موارد رو به طور کامل در ویدیوهای قبل گفتم. سعی میکنم لینک اون رو در بخش توضیحات براتون بذارم. اینجا فقط اشاره کردم. خب حالا میخوایم عملاً روی LED های موضوع رو بررسی کنیم. اگرچه این تشبیه درستی نیست، اما روشن شدن LED به ما نشون میده که یکسان نبودن مشخصات ماسفت ها یا ترانزیستورها چه نقشی در روشن شدن اونها داره. من در اینجا از دو تا LED معمولی استفاده میکنم، قرمز و سبز. اول ولتاژ اونها رو به دست بیاریم. مولتیمتر در حالت دیود هست. LED قرمز 1.65، LED سبز 2.2. هر LED ولتاژ خاص خودش رو داره. ما باید به دیتا شیت LED مراجعه کنیم. من میخوام یک مقاومت برای LED ها قرار بدم، ولی اول مقاومت LED ها رو حساب کنیم. خب LED های قرمز معمولی ما میدونیم غالباً ولتاژ اینا بین 1.6 1.8 تا 2.2 ولته. پس میذارم 1.8 منظورم ولتاژ تا
2.2 ولت. بستگی به نوع LED داره. به طور میانگین ما ولتاژ رو میگیریم 2 ولت. بیشتر این LED های معمولی که غالبا 5 میلیمتر هستن جریان 20 میلی آمپر رو دارن. البته ما باید این رو در دیتا شیت LED ها ببینیم. پس جریان رو حدوداً 20 میلی آمپر در نظر میگیریم. ولتاژ منبع تغذیه ما 12 ولت. خب این اطلاعات رو تو فرمول میذاریم. میگه مقاومتی که LED قرمز میخواد. ولتاژ منبع تغذیه منهای ولتاژ LED همون ولتاژ فورواردش تقسیم بر جریانی که LED داره، همون جریان فوروارد LED. گفتیم 12 ولت منهای 2 ولت. در اینجا ما 20 میلی آمپر رو داریم. اگر اینو محاسبه کنیم چیزی حدود 500 اوم میشه. 500 اوم مقدار استانداردی نیست، پس بهتره که از یک مقاومت استاندارد استفاده کنیم، همون 470 اوم. البته میتونیم از مقاومت 560 اوم هم استفاده کنیم. اگر از 470 استفاده کنیم جریان کمی بیشتر میشه. به جای 20 میلی آمپر شاید بشه 21 یا 22 میلی آمپر. ولی اگر از 560 اوم استفاده کنیم جریان کمتر میشه، مثلا 18 میلی آمپر، 19 میلی آمپر. ولی غالبا LED با این دوتا مقاومت به خوبی کار میکنه. حالا توان مقاومت چی؟ ما میگیم قانون اوم، ولتاژ جریان ضرب در مقاومت. توان چیه؟ ما میگیم توان ولتاژ در جریان. حالا اگر من این ولتاژ رو بردارم و اینو داخلش بذارم، پس اینجوری می نویسم توان برابر با ولتاژ در جریان مساویه با I به توان 2 از اینجا دارم برمیدارم ضرب در R. حالا مقادیر رو میذارم. این جریان LED به توان 2 ضرب در 500 حدوداً در میاد 0.2 وات. پس یک مقاومت معمولی مثل اینا همین 1/4 برای این کافیه. منظورم برای LED هستش. حالا برای LED سبز رنگ، LED گرین یا سبز، ما میدونیم که ولتاژ اینا فرق داره، کمی بیشتر. میتونه از 2.8 ولت باشه تا 3.6. اینا همه یک مثاله، بستگی به LED شما داره. ما میانگین میگیریم 3.3 ولت. پس ولتاژ روشن شدنش رو میذاریم 3.3 ولت. جریان مصرفی همون 20 میلی آمپر. منبع تغذیه ما همچنان 12 ولت. حالا اینو میذارم تو فرمول. ما میگیم مقاومت LED سبز VS منهای VF تقسیم بر IF. این همون فوروارد. مقادیر رو قرار میدم، میگیم 12 منهای 3.3 تقسیم بر همون جریان LED که بر حسب آمپر هست. اگر اینو محاسبه کنیم حدوداً 435 اوم میشه. بازم استاندارد نیست، پس بازم بهتره از همون 470 اوم استفاده کنیم. برای توان مقاومت هم از همین فرمول استفاده میکنیم. بازم 1/4 وات کافی. خب من میخوام با یک مقاومت 2 تا LED رو روشن کنم. ما اینجا LED رو به عنوان ماسفت یا IGBT یا ترانزیستور در نظر میگیریم تا روشن شدن اونها رو ببینیم. اگر LED ها کاملا یکسان باشن، یعنی هم ولتاژ و هم جریان، میتونیم از یک مقاومت استفاده کنیم. ولی ما میدونیم که در عمل هیچگاه این دو LED یکسان نیستن، مثل ماسفت، ترانزیستور. اگر LED ها کمی تفاوت داشته باشن، مثلا یکی قدیمی تر باشه، ولتاژ فوروارد کمتری داشته باشه، جریان به صورت نابرابر تقسیم میشه و ممکنه یک LED بیشتر روشن بشه. اول میخوام این LED رو روشن کنم و جریان اونو بررسی کنم. منبع تغذیه حدوداً 12 ولته. مقاومت 470 اوم. این داره جریان رو نشون میده، این ولتاژ رو. خب LED در اینجا روشن شد. LED قرمز رنگ.
حالا یک LED دیگه دقیقاً مشابه LED رو میخوام در اینجا قرار بدم با یک مقاومت. دقت بفرمایید هر دو LED روشن شدن. نور این LED کمی از اون بیشتره. نمیدونم در ویدیو خوب دیده میشه یا نه. این نشون میده که LED ها تفاوت کمی با هم دارن. حالا میخوام LED قرمز رو جدا کنم و یک LED سبز قرار بدم. یک مقاومت دارم و هر دو تا LED موازی هستن مثل ماسفت ها. پس LED قرمز رو جدا میکنم. حالا LED سبز رو میذارم. چرا این LED سبز روشن نشد؟ LED سبز ولتاژ بالاتری داره و روشن نمیشه. این شبیه ماسفت های موازی هستند که با یک مقاومت دارن کار میکنن. شما فرض بگیرید که این دوتا ماسفت با یک مقاومت میخوان روشن شن. شبیه این دوتا LED. هیچ وقت دوتا ماسفت یا IGBT یا دوتا ترانزیستور کاملا یکسان نیستن و اولین موضوع ولتاژ روشن شدنه که اجازه نمیده یک ترانزیستور وقتی مقاومت مشترک داره با یک ترانزیستور دیگه روشن بشه. حالا اگه من LED قرمز رو خارج کنم، LED سبز روشن میشه. ولی اگه دوباره LED قرمز که ولتاژ پایینتری داره قرار بدم، LED سبز رو خاموش میکنه. حالا اگه LED سبز رو در بیارم و یک LED قرمز تقریبا شبیه LED موجود بذارم، میبینیم که هر دو تا LED روشن میشن. پس اگر بخوایم LED سبز هم روشن بشه، باید یک مقاومت جداگانه برای این LED قرار بدیم. خب دوستان، اگر این ویدیو براتون جالب بود و فکر میکنید وقتتون رسیده که قدم بعدی رو بردارید و وارد دنیای واقعی الکترونیک بشید، یه سری به وبسایتم بزنید. اسم وبسایت من الکما هست که آدرس اونو تو بخش توضیحات براتون قرار میدم. من یک دوره آماده کردم که تو این دوره مباحث پایه و عملی الکترونیک رو با مثالهای واقعی، تمرین‌ها و پروژه‌های ساده گفتم. چیزی که هر کسی بتونه از صفر شروع کنه و استارت بزنه. اگه الان فکر میکنید هنوز زوده یا نیازی ندارین، هیچ اشکالی نداره. فقط دوست داشتم بدونید که یک دوره آموزشی هم براتون آماده کردم. در صورتی که زمان مناسب رسید، بدونید که اینجا هست. این ویدیوها فقط یک قدم کوچیک تو یک دنیای بزرگ به نام الکترونیک. امیدوارم بتونید به تمام خواسته‌هاتون برسید. ممنونم که ویدیو رو نگاه کردید.